مبارک جشن 30 سالت وطن جان. الا ای ملک زیبا تاجیکستان، بخواهم نیک روزیت ببخشد در این دنیا به لطف خویش یزدان. تو به همتای استقلال کشور و هم ای آن که ما را گشته رهبر. بفخرم من به شاه تاجیکانم که کرد او ملتم را تاج بر سر. بشد احیا زینو سامانیانم، همان یک دولت شاهی کیانم. کنون تاجیک زینو صاحب وطن شد، از این خوشبخت و سر بر آسمانم. وطنداری نباشد سهل و آسان، زند هر دم به سنگش خصم شیطان. بیا ای هموطن سرجمع گردیم، کنیم آباد ملک آل سامان.